آپارتاید از نظر لغوی یعنی جداسازی و جدا کردن که در سیاست نیز به همین معنی می باشد. آپارتاید عمدتاً در ارتباط با تبعیض نژادی علیه سیاهان در آفریقای جنوبی که به شکل دولتی و سیستماتیک و قانونی اجرا می شد مطرح گردید. پیامدهای تبعیض علیه سیاهان به جنبش‌های جهانی ضد آپارتاید منجر شد. اگرچه آپارتاید در دنیا عمدتاً با بار نژادی آن شناخته شده، اما دولت جمهوری اسلامی آن را بسیار فراتر از نژاد به شکل دولتی، سیستماتیک، قانونی و کاملاً مشهود اجرا می‌کند. در واقع آپارتاید در ایران از عنوان جمهوری اسلامی آغاز می‌شود. نظامی که نه بشری، نه ایرانی، نه شهروندی، بلکه دینی و اسلامی است. در قانون اساسی دولت جمهوری اسلامی ایران به جداسازی آپارتاید صراحتاً تأکید شده. از جمله جداسازی مسلمان از غیر مسلمانان، برای نمونه مسیحی و یهودی و زرتشتی از بهایی و بیدینی، جداسازی مذهب جعفری اثنی‌عشری از دیگر مذاهب اسلامی، جداسازی مسلمان جعفری اثنی‌عشری خودی و غیر خودی، جداسازی مرد از زن و نیز مرد و زن مسلمان از مرد و زن غیر مسلمان ایرانی، جداسازی ایران اسلامی از ایران ملی و میهنی و جداسازی ایران اسلامی از جهان غیر اسلامی. در واقع یکی از دلایل شکاف عمیق بین حکومت اسلامی و جامعه است و همچنین علل پراکندگی اجتماعی همین جداسازی هاست. مواجهه دولت مردان و نهادهای قضایی با اقوام ایرانی و سایر پیروان ادیان متاسفانه به شکلی کاملا آشکار نوعی آپارتاید و خودی غیر خودی کردن شهروندان است. از میلیون ها شهروند اهل سنت کشور گرفته تا در آفیشی که 12 امامی هستند، از شهروندان بهایی گرفته تا منتقدان و مخالفان سیاسی، از کنشگران مدنی پیگیر حقوق صنفی و سندیکایی و قومی گرفته تا شهروندانی که تفسیر دیگری از قرآن و دین اسلام و هستی و حتی سبک زندگی دارند در فهرست غیر خودی ها و قربانیان تمامیت خواهی و آپارتاید گرایان در دولت جمهوری اسلامی می باشند.